سلام به همگی، خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام. امیدوارم که هر کجا که هستین حالتون خوب باشه. امروز روی دایره لغاتمون کار میکنیم. 15 تا لغت با مثال که مرتبط با خواب هستن آماده کردم که با هم یاد بگیریم یا مرور کنیم. قبل از اینکه شروع کنیم، اگر عضو این کانال نشدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین. هم کمک میکنین که از این کانال حمایت کنین، همین که درس‌های آینده رو از دست نمیدین. خب حالا بریم شروع کنیم. خب فعلمون هست خوابیدن to sleep که ستاک حالش میشه خواب و برای حال ساده میگیم میخوابم، میخوابی، میخوابه. I sleep, you sleep, he, she, it sleeps. همه رو تکرار نمی کنم، فقط میخوام که یه مرور ریزی باشه از حال ساده، ولی میدونیم که برای حالت گذشته خیلی ساده است. خب یه نکته راجع به تلفظش. می نویسیم خوابیدن ولی تلفظش هست خوابیدن یا خواب. واو تلفظ نمیشه. میدونیم که تفاوت زیاد داریم بین فارسی گفتاری و فارسی نوشتاری، اما این یکی از اون تفاوت‌ها نیست. معمولاً وقتی خ، واو، الف داریم واو تلفظ نمیشه. نمیگیم خوا، میگیم خا. مثلا می نویسیم خواستن ولی میخونیم خواستن. واو تلفظ نمیشه. می نویسیم خواهر ولی خواهر تلفظ میشه. خب با 5 تا فعل و مثال شروع میکنیم که ببینین دقیقاً این افعال چگونه استفاده میشن. بعد یه لیست چند تا کلمه ساده ترم دارم. خب خواب دیدن to dream, literally to see a dream. دیشب خواب مادر بزرگم رو دیدم. Last night I dreamt about my grandmother. خواب دیدم که دارم پرواز می کنم. I dreamt that I was flying. خب اینجا کرم قرمز کردم که یه مروری باشه از درس قبلیمون. خواب آمدن to be sleepy, but literally this is someone's sleep comes. بنابراین این 3 تا نقطه قرمز برای مالکیته. مثلا خوابت میاد are you sleepy? But it's literally is your sleep coming? So خوابت is your sleep. میاد comes or is coming. خوابم میاد. امشب زود میخوابم. I'm sleepy. Literally my sleep comes. خوابم my sleep میاد comes. I'll sleep early tonight. از سفر که رسیدن خیلی خوابشون می اومد. When they arrived from their trip, they were really sleepy. خوابشون. So their sleep arrived. Right? خوابشون می اومد. خواب موندن. To oversleep. Literally to stay asleep. صبح خواب موندم و دیر رسیدم سر کار. I overslept this morning and got to work late. ساعتو کوک کن که خواب نمونی. Set the alarm so you don't oversleep. خواب بردن. To fall asleep. But literally someone's sleep takes them. این مثل فعل قبلیه. این 3 تا نقطه برای مالکیته. همکارم وسط جلسه خوابش برد. My colleague fell asleep in the middle of the meeting. So his or her sleep took
him or her. خوابش برد. یه قهوه بخور که خوابت نبره. Have a coffee so you don't fall asleep. خوابت. So your sleep doesn't take you. خواب از سر کسی پریدن. خواب. Literally, this is sleep jumps out from someone's head. So it's like saying you lose your sleep or you're not tired anymore. Or maybe you get a second wind. خوابم می اومد ولی انقدر سریال جالبی بود که دیگه خواب از سرم پرید و تا آخر نگاه کردم. I was sleepy, but it was such an interesting series that suddenly I was totally wide awake and I watched it until the end. خواب از سرم پرید. So like the sleep just jumped out of my head. برو بیرون تو هوای خنک قدم بزن که خواب از سرت بپره. Go outside and take a stroll in the cool air so you won't be sleepy anymore. Or even so maybe you can get a second wind. دستم یا پام خواب رفته. My hand or foot fell asleep. این دقیقاً مثل انگلیسیه. دستم خواب رفته. Right? پام خواب رفته. خب حالا چند تا اسم ساده داریم. مثل خوابالود sleepy که البته صفته. نمیدونم چرا انقدر خوابالودم امروز. I don't know why I'm so sleepy today. اینو چطوری میتونیم با یک کلمه دیگه بگیم که یک کلمه دیگه که امروز یاد گرفتیم؟ نمیدونم چرا انقدر خوابم میاد امروز. Right? خوابم میاد or خوابالودم. خواب can also be dream. خوابگاه dormitory. اتاق خواب bedroom. لباس خواب sleepwear, nightgown. کیسه خواب sleeping bag. قرص خواب sleeping pill. خواب سبک یا خواب عمیق a light sleep or a deep sleep. مثلا من خوابم سبکه. با کوچکترین صدا بیدار میشم. I'm a light sleeper. I wake up at the slightest sound. خواب و خیال. So this is like a kind of a dream, daydream, like a fantasy. مثلا خونه اول مادر بزرگم و مثل خواب و خیال یادمه. So I remember my grandmother's first house like a dream. So not very clearly, right? مثل خواب و خیال. بچه که بودم گردباد اومد شهرمون. مثل خواب و خیال یادمه چون فقط 3 سالم بود. So when I was little, there was a tornado in my city. I remember it like a dream because I was only 3 years old. اینم از درسمون با خواب. امیدوارم که براتون مفید بود. اگر این ویدیو کمکتون کرد لطفاً دکمه لایک رو بزنین و اگر عضو این کانال نشدین هنوز لطفاً دکمه سابسکرایبم بزنین. فعلا تا درسای بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.